زندگی خیلی عجیبه. انگار یه نیروی نامرئی، یه صدای بی صدا مدام داره مسیر رو بهمون نشون میده. ولی ما اونقدر سرمون شلوغه و ذهنمون پر از سر و صداهای روزمرگیه که اصلاً متوجهش نمیشیم. اما یه وقتایی میرسه که دیگه نمیشه این صدا رو نادیده گرفت. یه لحظاتی که حس میکنی چشم سومت داره باز میشه و یه جور دیگه ای داری دنیا رو میبینی. این دقیقاً همون نقطه‌ایه که شهود و حس ششمت داره بیدار میشه و با تمام قدرت داد میزنه. امروز میخوام دستتو بگیرم و ببرمت به اعماق این حس جادویی تا ببینی چطور داری به یه نسخه آگاه‌تر و قوی‌تر از خودت تبدیل میشی. پس با من همراه باش، چون قراره 10 تا از نشونهای فوق‌العاده‌ای که نشون میده شهودت داره زنده میشه رو با هم کشف کنیم. به کانال آلفای درون خوش اومدی. مواجهه ناگهانی با پاسخ سوالات در در و دیوار. وقتی شهودت شروع میکنه به قوی شدن، انگار جهان هستی داره با یه زبان رمز گذاری شده با صحبت میکنه. مدام چشمت میفته به کتاب‌ها، جملات روی دیوار یا دیالوگ‌های فیلم‌ها که دقیقاً جواب سوال اون لحظت رو توی خودشون دارن. این اصلاً اتفاقی نیست و نباید راحت ازش بگذری، چون ذهن ناخودآگاهت داره با این روش بهت پیام میده که در مسیر درستی هستی. انگار یه قطب نما درون خودت داری که داره فرکانسش رو با کائنات تنظیم میکنه تا بتونی نشونه ها رو راحت تر شکار کنی. هر چقدر بیشتر به این همزمانی ها دقت کنی، این رشته های ارتباطی محکمتر میشن و بیشتر به عمق ماجرا پی میبری. این بیداری نشون میده که تو دیگه اون آدم غافل قبلی نیستی و داری سیگنال های پنهان جهان رو دریافت میکنی. حس کردن انرژی آدما و محیط تو چند ثانیه. یکی از جذابترین نشونه ها اینه که به محض ورود به یه مکان جدید یا روبرو شدن با یه آدم حسش میکنی. بدون اینکه کسی حرفی بزنه، فرکانس مثبت یا منفی محیط رو تمام و کمال دریافت میکنی و بدنت واکنش نشون میده. گاهی کنار یه نفر بی دلیل دلشوره میگیری و دلت میخواد سریعتر ازش دور بشی، یا برعکس یکی رو میبینی و حس میکنی سال هاست که میشناسیش. این یعنی شاخک‌های حسی تو اونقدر دقیق شدن که دارن لایه‌های پنهان و انرژی واقعی پشت نقاب آدما رو هم میخونن. دیگه نمیشه با ظاهر قشنگی و حرفای شیک تو رو فریب داد، چون شهودت داره حقیقت درون هر چیزی رو برات رو میکنه. این توانایی دریافت انرژی مثل یه زره محافظتی قوی عمل میکنه که از روحت مراقبت میکنه. تغییرات ناگهانی در سبک زندگی و روابط. وقتی صدای درونت بلندتر میشه، دیگه نمیتونی چیزهایی که با روحت همخونی ندارن رو تحمل کنی. یهو به خودت میای و میبینی تمایلت به یه سری غذاها، آهنگ‌ها یا حتی آدمای اطرافت کاملا عوض شده و کمرنگ شدن. احساس میکنی نیاز داری بیشتر با خودت خلوت کنی و از شلوغی‌های بیهوده و روابط سمی فاصله بگیری. این جابجایی انرژی شاید اولش کمی ترسناک یا عجیب به نظر برسه، ولی در واقع یه خونه تکونی بزرگ روحیه. شهودت داره فضاهای کهنه و فرسوده رو پاک میکنه تا جا برای ورود آدم‌ها و موقعیت‌های جدید باز بشه. تو داری ارتعاش خودتو بالا میبری و طبیعیه که دیگه با گذشتت به آرامش نرسی. خب دوست من، اگه تا اینجای ویدیو احساس کردی که این نشونه ها دارن درباره زندگی تو حرف میزنن، همین الان دکمه سابسکرایب رو بزن و زنگوله رو فعال کن. با این کار به خانواده بزرگ ما ملحق میشی تا در کنار هم این مسیر آگاهی و بیداری درونی رو کشف کنیم. لایک کردن این ویدیو باعث میشه آدمای بیشتری که مثل تو دنبال حقیقت هستن این مسیر رو پیدا کنن. پس حمایتت رو دریغ نکن. رویاهای شفاف و پیام آور. خوابهای تو دیگه فقط یه مشت تصویر درهم و برهم و بی‌معنی از کارهای روزمرت نیستن، بلکه شبیه به یه فیلم سینمایی واضح شدن. وقتی میخوابی
رویاهات اونقدر شفاف و واقعی هستن که وقتی بیدار میشی تا چند ساعت حسش باهات و قشنگ یادت میمونه. گاهی توی خواب راه حل مشکلاتی رو میبینی که توی بیداری کلافت کرده بوده. یا حتی اتفاقات آینده رو به شکل نمادین جلوت میبینی. این یعنی مرز بین ذهن آگاه و ناخودآگاهت حسابی باریک شده و روح تو در زمان خواب داره به منابع بالاتری دسترسی پیدا میکنه. شهود تو داره از طریق بازسازی این تصاویر در دنیای رویا پیام‌های مهمی رو بهت منتقل میکنه که باید جدی بگیریشون. شناختن سریع آدمای فریبکار. دیگه کسی نمیتونه با فیلم بازی کردن یا زبون ریختن کلاه سرت بذاره، چون دستشون برات رو میشه. وقتی یه نفر داره دروغ میگه یا نیت بدی داره، یه حس ناخوشایند تو دلت یا یه صدای ریز تو گوشت میگه یه جای کار داره میلنگه. حتی اگه تمام مدارک و شواهد ظاهری نشون بدن که اون آدم فرشته است، شهودت از پشت پرده باخبره و بهت هشدار میده. این قابلیت فوق‌العاده بهت کمک میکنه تا قبل از خوردن ضربه‌های عاطفی یا مالی خودتو عقب بکشی و آسیب نبینی. تو داری یاد میگیری که به این خرد درونی اعتماد کنی و چشمت رو روی حقیقت باز نگه داری. این یعنی هوش شهودی تو داره مثل یه فیلتر قوی آدمای فیک رو از زندگیت حذف میکنه. گرفتن تصمیمات درست بر اساس دلشوره‌ها و جرقه‌های ذهنی. یقیناً برات پیش اومده که بین دوراهی بمونی و منطقت یه چیز بگه ولی دلت یه چیز کاملاً متفاوت. وقتی شهودت قوی میشه، انتخابایی که بر اساس اون جرقه اولیه درونی میگیری دقیق‌ترین و بهترین نتایج رو به بار میارن. انگار بدون اینکه فرمول‌های پیچیده بچینی، ته دلت میدونی که کدوم مسیر قرار تو رو به مقصد درست برسونه. حتی اگه بقیه بهت بگن این کار دیوونگیه، توی آرامش عجیبی توی قلبت داری و پاش وامیسی. این هدایت درونی همون قطب نمای جادوییه که تو رو از گمراهی نجات میده و مستقیم میبره سمت موفقیت. با گوش دادن به این نجواها، مسیرهای سخت زندگیت خیلی صافتر و هموارتر از قبل میشن. حس پیشبینی اتفاقات قبل از وقوع. یهو یاد یه دوستی میفتی که سالهاست ازش بیخبری و درست چند دقیقه بعد همون آدم بهت زنگ میزنه یا پیام میده. یا مثلا یه حسی بهت میگه امروز از یه مسیر دیگه برو و بعدن میفهمی توی مسیر همیشگی یه تصادف سنگین شده بود. این پیش آگاهی های کوچک و بزرگ نشون میده که تو داری زمان رو به شکل دیگه ای تجربه میکنی و انرژیت جلوتر از خودت حرکت میکنه. ذهن تو توانایی اتصال به میدان کوانتومی رو پیدا کرده و اطلاعات رو قبل از اینکه متجلی بشن شکار میکنه. این یعنی شهودت داره به اوج آمادگی خودش میرسه و تو رو با جریان سیال زندگی کاملا هماهنگ کرده. افزایش خلاقیت و فوران ایده های بکر. وقتی کانال شهودی تو باز میشه، ایده های خلاقانه مثل یه رودخونه خروشان توی ذهنت جاری میشن و دست از سرت بر نمیدارن. برای حل مسائل دیگه نیاز نداری ساعتها به مغزت فشار بیاری، چون راه حل‌ها به صورت ناگهانی و در قالب الهام بهت وصل میشن. حس میکنی هنر، نویسندگی یا هر کار خلاقانه‌ای که انجام میدی دیگه کار دست تو نیست و داری از یه منبع برتر هدایت میشی. این فوران ایده نشون میده که انسدادهای ذهنی تو از بین رفتن و انرژی آفرینش داره به راحتی توی وجودت میچرخه. تو فقط کافیه ابزار دستت بگیری و اجازه بدی این جریان قوی خودش رو روی بوم زندگیت نشون بده. احساس تنهایی عمیق اما لذت بخش. این تنهایی اصلاً از جنس افسردگی یا انزوا نیست، بلکه یه نیاز مبرم برای شارژ مجدد باتری های روحیه. تو ترجیح میدی ساعتها در سکوت با خودت خلوت کنی، قدم بزنی، کتاب بخونی و فقط به صدای نفست گوش بدی. توی این سکوت با ارزش، صدای شهودت رو خیلی واضح‌تر و رساتر از هر زمان دیگه‌ای میشنوی و با خودت به صلح میرسی.
دیگه برای شاد بودن نیازی به هیاهوی بیرون و تایید بقیه نداری، چون گنج رو درون خودت پیدا کردی. این خلوت گزینی هوشمندانه بهت کمک میکنه تا نویزهای محیطی رو فیلتر کنی و سیگنال‌های خالص درونی رو با وضوح بالاتری بگیری. همراستایی کامل با جریان زندگی و رهایی از کنترل. آخرین و قدرتمندترین نشونه اینه که دیگه دست از جنگیدن با زندگی برداشتی و همه چیز رو سپردی به جریان آب. تو فهمیدی که دیگه نیاز نیست همه چیز رو کنترل کنی یا برای هر چیزی هرس بخوری. چون جهان کارشو بلده. یه ایمان و باور عمیق در وجودت شکل گرفته که میگه همه چیز در بهترین زمان و به بهترین شکل ممکن برات رقم میخوره. وقتی به این سطح از تسلیم و رهایی میرسی، شهودت به فرمانروای کل زندگی تبدیل میشه و تو رو هدایت میکنه. اینجاست که معجزه ها یکی یکی رخ میدن و تو فقط با شگفتی و لبخند نظاره‌گر این بازی زیبای آگاهی میشی. خب دوست من، خیلی ممنونم که تا آخر این ویدیو با من همراه بودی و زمان ارزشمندت رو به بالا بردن آگاهی خودت اختصاص دادی. بودن در کنار آدم‌هایی مثل تو که به دنبال رشد درونی‌ان برای من بزرگترین افتخاره. حالا تو برام تو بخش کامنت ها بنویس کدوم یکی از این 10 تا نشونه رو این روزا داری تو زندگی تجربه می‌کنی. تا ویدیوی بعدی و یه سفر جادویی دیگه به اعماق ذهن و روح، مراقب انرژیت باش و در پناه نور بمون.